сураи раъд дар Мадина нозил шуд, 43 оят ва 6 руку аст. بسم الله الرحمن الرحيم. ба номи худои бахшояндаи меҳрубон. الف لام میم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الف لام میم را. اینها آیات‌های قرآنند و آنچه از پروردگارت به تو فرو فرستاده شد راست است، ولیکن اکثر مردم ایمان نمی آورند. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. خدا همان است که آسمانها را از غیر ستونهایی که آن را بینید برداشت، بعد از آن بر عرش مستقر شد و آفتاب و ماه را رام کرد، هر یک به مهلت معین سیر می کند، کار را تدبیر می نماید، نشانه ها را بیان می کند تا شما به ملاقات پروردگار خود یقین آرید. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. و او همان است که زمین را گسترد و در آن کوه‌ها و نهرها را آفرید و در زمین از هر نوع میوه 2 قسم آفرید، یعنی ترش و شیرین، خوب و بد. شب را به روز می پوشاند. به درستی در این برای قومی که تفکر می کنند نشانه ها هست. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. و در زمین قطعه های گوناگون است، پیوسته با یکدیگر، و بوستان های تاک و کشتزار و درختان خرما، بعضی بسیار شاخ و بعضی غیر آنند که همه از یک آب سیراب کرده می شوند و در طعم میوه ها بعضی را بر بعضی برتری می دهیم. به درستی در این برای قومی که با عقل در میابند نشانه ها هست. و این تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار
فيها خالدون. و اگر تعجب کنی پس سخن آنها عجب است که آیا وقتی که خاک شویم آیا در آفرینش نو خواهیم بود؟ آنها کسانی اند که به پروردگار خویش کافر شدند و آنها به این صفتند که در گردنشان طوق باشد و آنها اهل آتشند در حالی که آنها آنجا جاویدان باشند. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. و از تو به شتاب عقوبت را پیش از راحت می طلبند و به درستی که پیش از آنها عقوبت ها گذشته است و همانا پروردگار تو برای مردم با وجود ستمگر بودنشان خداوند آمرزش است و به درستی که پروردگار تو سخت عقوبت است. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. و کافران می گویند چرا بر این پیغمبر از پروردگار او نشانه فرستاده نشد؟ ای محمد جز آن نیست که تو بیم کننده هستی و هر قوم را راهنمای هست. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. خدا آنچه را می داند که هر ماده در شکم دارد و آنچه را که رحمها ناقص می کنند و آنچه را که زیاده می گردانند و هر چیز نزد او به اندازه است. عالم الغیب والشهادة الكبیر المتعال. دانا به پنهان و آشکارا است، بزرگی بلند مرتبه است. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. یکسان است از شما کسی که سخن را بپوشد و کسی که آن را به آواز بلند گوید و کسی که در شب پنهان است و کسی که در روز راه می رود. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. برای آدمی میان دو دست او و پس پشت او فرشتگانی از پی یکدیگر آینده هستند. به حکم خدا او را نگاه می دارند. به درستی خدا حالتهای را که به قوم باشد تغییر نمی دهد تا وقتی که آنها خود آنچه را که در ضمیرشان است تغییر دهند و چون خدا به قوم عقوبت خواهد پس آن را بازگردانیدن نیست و برای آنها بجز وی هیچ کارساز نیست. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. او آن خدای است که برای پیدا کردن ترس و امید
برق را به شما می نمایاند و ابرهای گران را بر می دارد. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. و رعد به ستایش او و فرشتگان نیز از ترس او را به پاکی یاد می کنند و او صاعقه ها را می فرستد، پس آن را به هر کی خواهد می رساند. و کافران در باب خدا مجادله می کنند و او سخت عقوبت است. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. دعای حق از آن اوست و آنان که کافران آنها را به جز خدا می خوانند به هیچ وجه دعای آنها را قبول نمی کنند مگر مانند کسی که دو دست خود را به سوی آب بکشاید تا به دهانش برسد و آب هرگز به دهان او رسنده نیست و دعای کافران به جز گمراهی چیزی نیست. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. و هر که در آسمان ها و زمین است و سایه هایشان خواهان و ناخواهان به وقت صبح و شام به خدا سجده می کنند. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. بگو پروردگار آسمان ها و زمین کیست؟ بگو یعنی از طرف آنها خدا است. بگو آیا به جز وی دوستان گرفتید که برای خیشتن سود و زیان رسانیده نمی توانند؟ بگو آیا نابینا و بینا برابر است؟ آیا تاریکی ها و روشنی برابر است؟ آیا برای خدا شریکانی را مقرر کردند که مانند آفریدن خدا آفریده باشند؟ پس آفریده بر آنها مانند شده است. بگو خدا آفریننده هر چیز است و او یگانه غالب است. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما
الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. از آسمان آب را فرو فرستاد، پس رودها به اندازه خویش روان شدند. پس آب روان بر روی آب آینده کفه برداشت و از آنچه برای به دست آوردن پیرایه یا رخت خانه در آتش می‌گذارندش، نیز کفه مانند کف آب برمی آید. همچنین خدا مثل حق و باطل را بیان می کند، اما آن کف ناچیز شده از میان می رود و اما آنچه به مردم سود می رساند در زمین می ماند. خدا همچنین مثالها را بیان می کند. للذین استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. برای آنان که سخن پروردگار خویش را قبول کردند نیکویی است. آنان که سخن او را قبول نکردند، اگر همه آنچه در زمین است یک جا و مانند آن همراه آن از آن آنها باشد، البته آن را عوض خود فدیه دهند، آنها را حساب سخت باشد و جای آنها دوزخ است و آن بد جای است. افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن هو اعمی انما یتذکر اولو الالباب. پس آیا کسی که می‌داند آنچه از جانب پروردگار تو به سوی تو فرو فرستاده شده است راست است، مانند کسی است که نابینا است؟ جز این نیست که صاحب خردان پندپذیر میشوند. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. آنان که به پیمان خدا وفا میکنند و پیمان را نمیشکنند. والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. و آنان که آنچه خدا پیوند کردن آن را فرموده است می پیوندند و از پروردگار خویش می ترسند و از سختی حساب خوف دارند. والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. و آنان که به طلب روی پروردگار خویش یعنی به طلب رضای او شکیبایی کردند یعنی صبر کردند و نماز را برپا داشتند و از آنچه ما به آنها روزی دادیم پنهان و آشکارا خرج کردند و بدی را با نیکویی دور می کنند، برای آنها فرجام آن سرای است. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. بستان‌های همیشه ماندن
که آنها و هر کی از پدرانشان و زنانشان و اولادشان نیکوکار باشد به آنجا درآیند و فرشتگان از هر دروازه بر آنها داخل شوند. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. گویند سلام بر شما به سبب صبر کردن شما، پس نیک است فرجام آن سرای. والذین ینقضون عهد الله من بعد میثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. و آنان که پیمان خدا را بعد استوار کردن آن میشکنند و آنچه خدا پیوند کردن آن را فرموده است قطع میکنند و در زمین فساد میکنند، آنها را لعنت و سختی آن سرای است. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. خدا روزی را برای هر کی خواهد فراخ می سازد و تنگ می کند و کافران به زندگانی دنیا شادمان شدند و زندگانی دنیا نسبت به آخرت بجز بهره اندک چیز نیست. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. و کافران میگویند چرا بر پیغمبر از جانب پروردگارش نشانه فرود آورده نشد، یعنی از قسمی که درخواست میکردند. بگو همانا خدا هر کی را خواهد گمراه میکند و هر کس را که به وی بازگردد به سوی خویش راه مینماید. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. آنان که ایمان آوردند و دلهایشان به یاد خدا آرام میگیرند، آگاه شو دلها به یاد خدا آرام میگیرند. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. آنان که ایمان آوردند و کارهای نیک کردند، خوشا بر حالشان و فرجام نیک آنها را باشد. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. همچنین تو را در امت فرستادیم که پیش از وی امتهای بسیار گذشتند تا برایشان آنچه را بخوانی که به سوی تو وحی فرستادیم و آنها به خدای رحمان کافرند. بگو او پروردگار من است، بجز او هیچ خدای نیست، بر وی توکل کردم و بازگشت من به سوی اوست.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. و اگر قرآن می بود که به سبب آن کوه‌ها روان کرده می شدند، یا به سبب آن زمین شکافته می شد، یا به سبب آن مردگان به سخن آورده می شدند، نیز ایمان نمی آوردند، بلکه همه کارها یک جا از آن خدا است. آیا مؤمنان ندانستند که اگر خدا می خواست همه مردم را یک جا راه می نمود و به کافران همیشه به سبب آنچه کردند عقوبت سخت می رسد، یا آن عقوبت نزدیک به خانه هایشان فرو می آید تا وقتی که وعده خدا بیاید، به درستی که خدا وعده را خلاف نمی کند. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. و همان پیغمبران پیش از تو تمسخر کرده شدند، پس به کافران مهلت دادم، باز آنها را گرفتار کردم، پس ببین عقوبت من چگونه بود. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. پس آیا آن که بر هر کس به جزای آنچه عمل کرده است نگهبان است مثل این بتان باشد و کافران برای خدا شریکان مقرر کردند؟ بگو نامهایشان را بیان کنید. آیا خدا را از آنچه که در زمین آگاه نیست خبر می دهید؟ یا به سخن سراسری فریفته می شوید؟ بلکه برای کافران اندیشه فاسدشان آراسته شده است و از راه بازداشته شدند و هر کس که خدا او را گمراه کند برایش هیچ راهنمایی نیست. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. آنها را در زندگانی دنیا عذاب است و به درستی که عذاب آخرت سخت‌تر است و برای آنها از خدا هیچ نگاه دارنده نیست. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. مثل بهشتی که با پرهیزگاران وعده کرده شده است آن است که زیر آن جایها می رود، میوه های آن جاوید است و سایه اش همچنین. این جزای پرهیزگاران است و جزای کافران آتش است.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. و کسانی که به آنها کتاب داده‌ایم به آنچه به سوی تو فرستاده شد شاد می‌شوند و از آنها کسی هست که بعضی آن را انکار می‌کند. بگو جز این نیست که به من فرموده شده است که خدا را عبادت کنم و برای او شریک مقرر نکنم. به سوی او دعوت میکنم و بازگشت من به سوی اوست. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. و همچنین قرآن را کتاب عربی فرو فرستادم و اگر بعد از آن چی از علم به تو آمده است خواهش نفس آنها را پیروی کنی، تو را از عقوبت خدا هیچ کارساز و نگاه دارنده نیست. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. و همان ما پیش از تو پیغمبران را فرستادیم و به آنها زنان و فرزندان دادیم و هیچ پیغمبر را نشاید که جز به حکم خدا هیچ نشانه بیارد. برای هر قضای موقت نامه هست. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. خدا هر چی را می خواهد نابود می سازد و هر چی را خواهد ثابت می کند و ام کتاب نزد اوست، یعنی لوح محفوظ یا اصل کتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. و اگر بعضی آنچه را که به آنها وعده میکنیم به تو بنمایانیم یا قبض روح تو کنیم، به هر حال جز این نیست که بر تو پیغام رسانیدن است و بر ما حساب است. اولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. آیا نمی بینند که ما به این سرزمین قصد میکنیم که آن را از جانبهایش ناقص می سازیم و خدا حکم می کند و حکم او را هیچ رد کننده نیست و او زود حساب کننده است. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. و همان کسانی که پیش از آنها بودند بدسگالیدند، پس همه بدسگالی یک جا نزد خدا است. آنچه را می‌داند که هر نفس به عمل می‌آورد و این کافران خواهند دانست که فرجام آن سرای از آن کیست. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا
بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. و کافران میگویند تو پیغمبر نیستی. بگو خدا در میان من و شما گواه بس است. بس است آن که علم کتاب نزد اوست.